سرکار خانم مریم رجبی، اعضای محترم شورای ملی مقاومت و یاران ارزنده و پایدار حاضر در این اجلاس. ابتدا به برادر سرفراز و مسعود فرشتی درود می‌فرستم و یاد و نام و خاطرش را گرامی می‌دارم. خانم رجبی و یاران گرامی، تحولات روزهای اخیر و انفجار شادی و پیروزی داخلی و بین‌المللی این کهکشان سراسری را من یکی از بزرگترین رویدادها و نقاط عطف در تاریخ این مقاومت ببینم که اثرات سیاسی و بین‌المللی آن هنوز کاملا تکمیل نشده. رویدادی در ردیف 30 خرداد و تأسیس شورای ملی مقاومت ایران که 40 سالگی آن مبارک بود. پرواز تاریخی مسعود رجبی به فرانسه، عزیمت به جوار خاک میهن و تأسیس ارتش آزادی بخش ملی ایران و شکست طلسم جنگ ضد میهنی خمینی، شکست توطئه 17 ژوئن و شکست خفتبار لیستگذاری مقاومت توسط کشورهای غربی. اکنون بعد از 4 دهه جنگ تمام عیار علیه فاشیسم هیتلر نشان خمینی و خامنه‌ای به طور کامل و دندان شکن، یکی علیه توطئه‌های انترنشنال بی‌غیرت‌ها و سوداگران، دوم بازی طولانی اصلاحات نمایی و مدیر آفرینی در بطن این نظام آدمخوار مطلقاً برای همیشه شکست خورده و استراتژی و پایداری و گرای درست این مقاومت و رهبران و اعضا و یارانش کاملاً پیروز شده است. آنچه برای اعضای رژیم و موزداران ابواب و نعلین و فکل کراواتی داخل و خارج کشورش مانده است، ابراهیم رئیسی اصر عباس. چه حسن تصادفی که در 40 سالگرد تأسیس شورا سخنان مسعود که الان هم شما خانم رجبی اشاره کردید برای 100 بار و آخرین بار به اثبات رسید که افعی کبوتر نمی زاید و در این رژیم مدره یافت نمی شود. شورا و مجاهدین قیمت گزافی بابت سراب مودراسیون که قدرت های غربی هم به آن دامن می دادن پرداخته است. این مقاومت و فقط همین مقاومت و مسعود رجبی بود که فریب میان بازی را نخورد و در مقابل شیادانی مانند خاتمی گفت اگر راست می گویید یک قصر آزادی و یک گرم حکومت قانون بیاورید. ما را به ماجراجویی متهم کردند و مژده گذار مسلمت آمیز به دموکراسی و مبارزه بی هزینه سر دادند و البته نهایتاً از زیر عبای ملا سر در آوردند و شهیدان و اسیران بیشتری را به این مقاومت تحمیل کردند. به راستی که باید در مقابل مسئولین انشاءالله سر تعظیم فرود آورد و در مقابل این فشارها خم به ابرو نیاورد و ذره ای از خطوط انقلابی و میهن پرستانه عدول نکرد. خطوطی که امروز مثل آفتاب می درخشد و بدون تردید هر آزادی خواه و میهن پرست واقعی در مقابل آن کلاه از سر بر می دارد. در سطح بین‌المللی برای تقویت همین مدل‌های موهوم ما را در لیست تروریستی گذاشتند. در عراق بمباران کردند. در 17 ژوئن به رئیس جمهور ما تعرض کردند. به مزدوران و گیرخوران این رژیم میدان دادن تا شاید مدره‌ای موهوم را تقویت کنند و حالا آنها یک عذرخواهی بزرگ به مردم ایران خانم رجبی و جنبش مقاومت و رهبر آن مسعود رجبی بدهکارند، همان گونه که به خاطر کودتای 28 مرداد بدهکارند. اکنون مقاومت سازمان یافته مردم ایران و کانونهای قهرمانان شورعی به همراه انترنشنال با شرفها و انسان دوستها و آزادی خواهان در پهنه جهانی ضربه نهایی بر پیکر نظام آخوندی وارد آورده و ایران زمین آزاد و سربلند سرانجام بعد از قرنها حکومت چکمه و نعلین به جایگاه تاریخی خود برمیگردد. میهنی که اولین اعلامیه جهانی حقوق بشرش درباره ادیان و عقیده توسط کوروش کبیر 2000 سال پیش صادر شده است که لوحه سنگی آن در دفتر سازمان ملل در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک است. من افتخار دارم که عضو کوچیکی از هیئت ما در سازمان ملل هستم. و همچنین شعر بزرگی در آنجا
بنی میگه بنی آدم اعضای یک فکرن که در آفرینش یکگاهن تا پایان جزوی به در آمد روزگار دیگر بزرگ ها را نمید قرار. به زبان انگلیسی توسط شاعر بزرگ انگلیسی ترجمه شده که این هم در مقر سازمان ملل متحد نصب با این واقعا ترجمه زیبا که این شاعر انگلیسی کرده، این علاوه از بر فرش ها و تمام آثار هنری. من سریع این برای ثبت در تاریخ این را بخونم، این ترجمه: The human beings are the members of the same whole. They are the essence of the same soul. If one member is inflicted by pain, the other members cannot, silent cannot remain. You who are indifferent with others' pain, the name of the human you cannot retain. یکی از بهترین ترجمه‌هایی که تاله شده. آنچه امروز به دست آمده حاصل نمی‌شود مگر با تشکیلات منسجم و پایداری این مقاومت با این پنج عنصر که هم من همیشه به عنوان پنج فرمان تکرار می‌کنم که واقعا در پنج فرمان همه مقاومت‌های سازمان یافته پیروز جهان است: آرمان درست، تشکیلات منسجم و گسترده، رهبری مقتدر و درست، گرای درست و پرداخت بالاترین بها. درود بزرگ به شما و مسعود قهرمان تاریخی و احیا کننده راه و رسم مصدق و به همه یاران و کنونهای شورشی و رزمندگان داخل کشور و اشرف سید سرفراز و پیروزمند. متشکرم. درود بر شما. از اون روزی که از سفارت رسمی جمهوری اسلامی با سر بلند به این مقاومت پیوستید و سمت درست تاریخ رو گرفتید، خودتون بارها گفتین در اوج آگاهی این کار رو کردید و مسیر مقاومت، شورای ملی مقاومت و راه و آرمان مسعود رو انتخاب کردید تا امروز که در تمامی صحنه ها فعالی، در صحنه سیاسی، بین المللی، جنگ سیاسی، حقوقی. و من مطمئنم که با این اصطلاحی که به کار بردید از انترناسیونال با شرفا که بسیار واژه زیباییه و اون نکاتی که گفتید، قطعا این مقاومت میتونه با مایه گذاری و فداکاری از تک تک اعضای خودش تا اشرف نشان ها تا کانون های شورشی هرچه سریعتر به هدف برسه. درود بر شما.